باز هم کمک به شرارت‌های این دسته آدمکش و تروریست که امروز فلسطین رو غصب کردند و بر فلسطین و مردم فلسطین حکومت میکنند، به اینها کمک کردند، به اینها از اینها حمایت کردند. در اظهارات غربی ها، اظهارات سیاسی که غربی ها میکنند، مکرر شنیدید که از نیروهای نیابتی اسم میآورند. ملت‌های شجاع منطقه، جوانان غیور منطقه را به نیابتی بودن متهم میکنند. من میخوام بگم در این منطقه فقط یک نیروی نیابتی وجود داره و اون رژیم صهیونی غاصب فاسده. رژیم صهیونیستی به نیابت از استعمارگران آتش افروزی میکنه، نسل کشی میکنه، جنایت میکنه. اگر دستش برسد به کشورهای دیگر تجاوز میکنه، همچنانی که امروز به سوریه داره تجاوز میکنه. وارد خاک سوریه میشن، تا چند کیلومتری دمشق هم پیش آمده. این کار رو به نیابت استعمارگران میکنه. همون کسانی که بعد از جنگ جهانی دست گذاشتن روی این منطقه رو به این شکل در آوردند. حالا رژیم صهیونیستی به نیابت از اونها داره کار اونها رو دنبال میکنه و تکمیل میکنه.